کسایی که تو هر جای دنیا هستن از حالا ببینن مشکلاتی که در راه سفر به کربلای امام حسین در اربعین هست، مشکلات سیاسی، مشکلات اقتصادی، مشکلات قانونی، چی هست؟ 1 نفر، 2 نفر، 4 نفر، 5 نفر با هم بشن دنبال کنن، برن سر این وزیر، سر اون وکیل، سر این نماینده، سر اون، اینو واسطه کنن، اونو واسطه کنن که این مشکلات یکی رفع بشه، ولو 1 نفر اضافه بره کربلا. همینجور که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله در چند تا قصه که یک قصه این نجار بود فرمودن اکثرت السواد، شما اکثار سواد بکنید برای که 1 نفر اضافه بره کربلا، ولو 1 نفر. این حسابه، همینجور که از اون طرف حسابه از این ور حساب. نمیتونید یک طیاره اجاره کنید مجانی مردم کربلا بفرستید، از کشورهای خارجی کشور اسلامیه. نمیتونید یه اتوبوس اجاره کنید، اما 1 نفر شما بفرستید کربلا.